خب بسم الله الرحمن الرحیم. قسمی که روز گذشته گفتم براتون و یک لیکچر قبل از قبلم ریکورد کردیم براتون تفصیل کردم. ما شما از این بود درسای خود به پروژکتور کار میکنیم به شکلی که شما میشینین و فقط لیکچر گوش میکنین. صحیح؟ و مثل یک تخته پروژکتور میگیم. دیگه شروع میکنیم اولین لیکچر خود که از چپتر 7 است و Techniques of Integration. تا فعلا شما خواندین نه؟ تا چپتر 6 آخر شد. Techniques of Integration که شامل موضوعات Integration by Parts, Trigonometric Integrals, Trigonometric Substitution, Integration of Rational Functions by Partial Fractions, Strategy for Integration, Integration using tables and computer algebra systems, و approximate integration و بالاخره improper integrals. صحیح؟ یا در مجموع تکنیکایی هستند که شما با استفاده از تکنیکا انتگرال بعضی از فانکشن ها رو میگیریم. بعضی از فانکشن هایی که با استفاده از تکنیکایی که تا فعلا خواندیم اون رو شما پیدا کنه میتونید. و اولین از این integration by parts است یا integration توسط integration قسمی میگن. یک مرور کوچک میکنیم از فرمولای انتگرالایی که شما تا حال خواندین و میفهمین. یعنی این انتگرالایی که دیگه لیست شده یا را باید کلش شما بفهمین که با استفاده از این انتگرال ها ما شما انتگرالای فانکشن های بعدی رو میگیریم که نسبتا مغلق تر هستن. انتگرال x به نمای n dx مساوی به x به نمای n جمع 1 بر n جمع 1 میشه. جمع 1 ثابت. صحیح است؟ که اگر ما پس مشتق از این بگیریم پس برای ما چی میده؟ این فانکشن x به نمای n میده. درست است؟ و انتگرال e به نمای x dx e به نمای x جمع c است. انتگرال ساین x dx مساوی به منفی کوساین x جمع c است. انتگرال سکند مربع x dx تانجانت x جمع c است. انتگرال سکند x تانجانت x dx سکند x جمع c است. صحیح؟ چرا که مشتق سکند x پس سکند x تانجانت x میشه. با این شکل انتگرال های مشهور را دیگه لیست کردن که شما در گذشته را خواندین. صحیح است؟ و مطمئن هستم که یادتان هست. اگر یادتان نیست میشه که وقت نمیگیره، شاید یک روز یا دو روز بگیره که پس یک بار تکرارش کنیم، یک مرورش کنیم. صحیح؟ اما ما شما بیم به موضوع اصلی خود که integration by parts است. درست؟ Integration by parts. فهمیده میشه انشاءالله نه؟ به این شکل که هر مشتق یعنی هر دریوتیو یک آنتی دریوتیو داره نه؟ فرض مثال آنتی دریوتیو x به نمای n چی است؟ x به نمای n جمع 1 بر n جمع 1 است. این در حقیقت آنتی دریوتیوش است. یعنی این فانکشن است که اگر شما این را مشتق بگیرید این را براتون میده. درست؟ به این شکل قوانین هم آنتی دریوتیو داره. مثل که شما چین رول خواندین نه؟ چین رول خواندین در مشتقات و باز بعد از او سابستیتوشن در انتگرال خواندین. این دو قانون یکی آنتی دریوتیو دیگه است. صحیح؟ به این شکل قانون ضرب در مشتقات هم آنتی دریوتیو داره که ما شما در انتگریشن رو سرش کار میکنیم. با چی مفهوم؟ که شما داشتید که مشتق دی بر دی اکس شما داشتید که دی بر دی اکس دو فانکشن در حالت ضرب، فرض مثال f of x ضرب در g of x، این دو فانکشن در حالت ضرب است. این مساوی است به مشتق فانکشن اول
ضرب در فانکشن دوم جمع چی؟ مشتق ضرب در مشتق فانکشن دوم. خود فانکشن اول ضرب در مشتق فانکشن دوم. صحیح است؟ به این شکل بود. اینال اگر در این رابطه ما شما یک کراس پرودکت بکنیم در اینجا دی اف آف اکس جی آف اکس مساوی میشه با اف زبر اکس جی آف اکس جمع اف آف اکس جی زبر اکس کلش ضرب چی؟ ضرب دی اکس. اینال در اینجا از اطراف انتگرال میگیریم. اگر از اطراف انتگرال بگیریم به این شکل، این قسمت چون دی یک متحول است پس خود متحول میبره، مثل که انتگرال دی اکس اکس است. نه این میبره که اف آف اکس جی آف اکس این مساوی است با انتگرال اف زبر اکس جی آف اکس دی اکس. صحیح؟ این هم جدا میکنیم چون در حالت جمع است. انتگرال که در حالت جمع باشه میتونیم با شکل جداگانه نوشته شد. جمع انتگرال اف آف اکس جی زبر اکس دی اکس. صحیح است؟ اینی انتگراله اینی قسمت تنها میمونه. یعنی نوشته میکنم که انتگرال f of x g زبر x dx این مساوی میشه بعد این انتگرال این طرف معادله میاره f of x g of x منفی انتگرال چی؟ f زبر x g of x dx. صحیح است؟ یا ایره چون معمولا اوش که زبر داره به طرف یعنی در اول نوشته نمیشه، ایره جای دیگه تغییر میده. بیرون رشته بکنم که g of x f زبر x dx این مشکل نداره. g of x f زبر x dx. صحیح است؟ این قسمت فرمول انتگریشن بای پارتس که در حقیقت دو فانکشنی که در حالت ضرب است ما او را با دو فانکشن ساده تر تبدیل میکنیم. در اینجا ببینید fx خودش است ولی g را زبرش است. صحیح؟ fx خودش و g را زبرش. اما در این قسمت ببینید fx باز هم خودش است اما g را خودش است، زبر از بین رفت. صحیح؟ یعنی در اینجا در حقیقت آنتی دریویتیو g گرفته شده در اینجا منش منفی انتگرال در اینجا جی زبر بود، در اینجا انتگرال جی آف اکس وجود بود داخل و در اینجا اف بود، در اینجا اف زبر. یعنی کاملا در دست راست ما شما در این حد و در این حد فانکشن های نو داریم. صحیح؟ با جز از اف آف اکس در کلش فانکشن های نو است که ممکن اگر یک انتگرال در حالت ضرب مشکل باشه که چی شوه ایوالویت شوه، اگر ما این را به این حالت بریم امکان داره که چی شوه حل شوه. صحیح؟ مثال از این ببینیم. قبل از اینکه مثال از این ببینیم برای از اینکه انتگریشن بای پارتس نسبتا یک فرمول طویل تر است. صحیح؟ برای از اینکه از یاد نره یک سابستیتوشن در اینجا اجرا میکنن که اینمی فرمول از این همیشه در یاد آدم باشه. با چی مفهوم؟ با این مفهوم که میگن let u مساوی با f of x. صحیح؟ و v مساوی با g of x. صحیح است؟ اینا اگه یک حالت باشه برای از اینکه این متحولای نو ما در این معادله تعویض کنیم باید که f of x هم میفهمیم که u است معرفی کنیم، باید g زبر x پیدا بکنیم که چی میشه از جنس u یا v. اینی رابطه را اگر ما شما مشتق بگیریم در اینجا v زبر مساوی به چی میشه؟ g زبر x
دی اکس میشه. صحیح است نه؟ پس اینی قسمت که جی زبر اکس دی اکس است تنها ای بخشش که جی زبر اکس دی اکس است. این رو میتونیم ما چی نشته کنیم؟ یو میبخشیم ای دی وی است. یعنی در حقیقت اگر ما از اینجا مشتق بگیریم این رو مشتق میکنیم که دی وی بر نظر به اکس اگر مشتق بگیریم دی اکس مساوی به چی است؟ جی زبر اکس است نه؟ که از اینجا نتیجه میشه دی وی مساوی به جی زبر اکس دی اکس. صحیح است؟ پس با جای جی زبر اکس دی اکس ما شما دی وی میگذاریم و با جای اف اکس چی میگذاریم؟ یو میگذاریم. اینامی در این حال به اینجا با جای اف اکس ما چی میگذاریم؟ یو میگذاریم. با جای جی اکس چی میگذاریم؟ وی میگذاریم. و داخل انتگرال با جای جی اکس بازم چی میگذاریم؟ وی. با جای اف زبر اکس چی میگذاریم؟ معلوم نیست. باید که اینی را به طرف مشتق بگیریم. در اینجا اگر ما مشتق کنیم که دی یو بر دی اکس این مساوی میشه با اف زبر اکس. صحیح است نه؟ که از اینجا دی یو مساوی میشه با اف زبر اکس دی اکس. پس در این حالت قبلی است. با جای اف زبر اکس دی اکس ما چی میگذاریم؟ با جای اف زبر اکس دی اکس ما شما دی یو میگذاریم. یعنی در اینجا دی یو میگذاریم. با جای جی آف اکس چی میگذاریم؟ وی. با جای اف آف اکس و با جای جی آف اکس یو و وی. به اینجا با جای اف آف اکس ما شما یو میگذاریم و با جای جی زبر اکس دی اکس دی وی میگذاریم. یعنی دم از ما از جنس یو و وی اگر نشته کنیم نشته میکنیم که انتگرال یو دی وی مساوی به یو وی منفی انتگرال وی دی وی. اینی حالت نسبتا ساده تر است که شما حفظش کنید. وقتی انتگریشن باید پاس شدتون ما اتومات باید یو دی وی مساوی به یو وی منفی وی دی وی یادتون باید اینو میره حفظ بکنید. صحیح؟ باید که برای این مثال کار کنیم. یعنی ببینیم که انتگریشن باید پاس چطور انتگریشن ساده میسازه. مثالش هست فرض مثال اگزامپل یک گفته find x sin x dx. خب برای x sin x dx صحیح؟ یعنی در حقیقت فانکشن به کدام است؟ x sin x است. شما آیا راستن انتی دریوتیو پیدا کنید میتونید که مشتق بگیرین x sin x بده؟ مشکل است نه؟ از طرف دیگه ببینیم که دو فانکشن در حالت ضرب است، یکیش x است یکیش sin x است. صحیح؟ باید بر فعلا فرضی میگیم که اگر u مساوی باشه با x صحیح؟ فانکشن اولینی و v میباشین dv مساوی باشه با قسمت بعدیش sin x dx. ما چی میکنیم وقتی که این دو فانکشن در حالت ضرب باشه یکی از فانکشن ها را که در حالت عادی است u معرفی میکنیم، دیگه فانکشن که پولی خود dx داره او را چی معرفی میکنیم؟ dv معرفی میکنیم. صحیح؟ اینالی برای از اینکه فرمول انتگریشن بای پارتس استفاده کنیم ما داریم که u dv مساوی با uv منفی انتگرال v du نه؟ خب یو را معرفی کردیم اینجا دیوی را معرفی کردیم، یعنی هم یو را معرفی کردیم هم دیوی را، اما ما باید وی را پیدا بکنیم که وی چی است. وی را دیگه نمیفهمیم. صحیح است؟ به اینمی فرمول تمام ترما را باید بفهمیم. یو را میفهمیم دیوی را میفهمیم، دیگه یو را میفهمیم وی را نمیفهمیم منفی، بازم وی را نمیفهمیم ولی دیو را نمیفهمیم. پس ما باید پیدا کنیم که وی مساوی به چی است و دیو مساوی به چی. این دو چیز باید پیدا کنیم. اینا وی و دیو را از این تا پیدا بکنیم. دیو را اتومات راست از اینجا پیدا کنیم که نتیجه میشه دیو مساوی به چی میشه؟ دی ایکس. صحیح؟ از دو طرف اگر
مشتق بگیریم دی یو مساوی شد با دی اکس را پیدا کنیم دی یو وی را چطور پیدا کنیم نظیر رابطه ما شما انتگرال میگیریم دی وی مساوی با ساین اکس دی اکس از این رابطه که انتگرال بگیریم دی وی از انتگرال وی خارج میشه ساین اکس دی اکس چی است؟ منفی کوساین اکس قسمت ثابت شد فعلا صرف نظر کنیم باز آخر میشه که یک ثابت بانیم این رقم میفهمیم در هر قسمت آخر هم که یک ثابت بانیم مسئله حل است یعنی کل کامپوننت ها رو دیگه میفهمیم پس مشتم میکنیم که انتگرال x ساین x dx این مساوی است با انتگرال u dv و این مساوی است با انتگرال uv منفی انتگرال v du نه و این مساوی میشه u چی است؟ x است v چی است؟ منفی کوساین x منفی انتگرال v du v چی است؟ v را پیدا کنیم منفی کوساین x du چی است؟ dx است که این مساوی میشه با منفی x کوساین x مثبت انتگرال کوساین x چی است؟ ساین x ساین x جمع x میشه صحیح است؟ یعنی از این طریق ما دیدیم که وقتی ما x ساین x تجزیه کنیم به این حالت x به این حالت منفی x کوساین x جمع انتگرال کوساین x dx این انتگرال کوساین x dx محاسبهش آسان است صحیح است؟ یعنی با استفاده از تکنیک ما توانستیم که انتگرال x ساین x dx پیدا کنیم ما مثال دیگر هم میبینیم در مثال دیگر ln x dx هم محاسبه میکنیم find انتگرال ln x dx صحیح است؟ بدون از اینکه انتگریشن بای پارتس استفاده کنیم این را انتی دریفتیش میفهمین که چی است؟ یعنی کدام فانکشن شما انتگرال بگیرین تو بر شما ln x بده نه یک بر x مشتق بگیرین ln x میده منفی یک بر x برابر میده صحیح است؟ مشکل است پیدا کنین یعنی امکانش هست که ما چیز استفاده کنیم انتگریشن بای پارتس این هم در حقیقت اصل ضرب دو کامپوننت است میشه که ln x ما u بگیریم و dx چی بگیریم؟ dx dv بگیریم شما فقط در اولین مرحله دو چیز تعیین میکنید یکی u را یکی dv را که u کدام فانکشن را بگیریم و dv کدام قسمت را بگیریم صحیح است؟ بیان را ترای میکنیم بگیم let u مساوی با ln x و dv مساوی با dx وقتی در اولین مرحله u و dv را معرفی کنین باز باید از او هم du را پیدا کنین و هم v را پیدا کنین در اینجا اگه ببینید این u است شما باید du را پیدا کنین این dv است باید شما v را پیدا کنین صحیح است؟ این چهار چیز دیگه ضرورت دارین u مشخص است ما باید du را پیدا کنین du مساوی میشه با چی؟ مشتق ln x چی است؟ یک بر x dx نه یا dx بر x در اینجا ما dv را داریم باید چی را پیدا کنیم؟ v را پیدا کنیم v مساوی چی میشه؟ x میشه یعنی u v dv du هر چهارش پیدا کنیم اینا رو در فرمول مندازیم میبینیم که آیا این انتگرال محاسبه میشه نمیشه خب انتگرال ln x dx مساوی است انتگرال u dv و این مساوی است با uv منفی انتگرال v du طوری که u مساوی با ln x v مساوی با x du مساوی با dx بر x و dv مساوی با چی است؟
dx. این چهار چیز داره. فقط یک سبستیتوت میکنیم در این مطلب. این مساوی میشه با u از ln x dx dv dx هست. این مساوی میشه به uv u هست ln x ضرب در x منفی انتگرال v که x باشه du چی است؟ dx بر x. این اختصار میشه بخش نه؟ و این در مجموع نتیجه میشه که ln x dx مساوی میشه با x ln x منفی انتگرال چی؟ dx نه؟ و این مساوی میشه با x ln x منفی x جمع c. شما از این مشتق بگیریم براتون ln x میدن. صحیح؟ بر کسی را مشتق میگیریم میگیم d بر dx x ln x منفی x جمع c. این مساوی میشه. اول اگر x ln x مشتق بریم مشتق x ضرب در ln x نه؟ چی میشه؟ ln x جمع مشتق ln x ضرب در مشتق ln x یک بر x ضرب در x. صحیح است؟ منفی مشتق x چی میشه؟ یک جمع صفر. و این در مجموع مساوی میشه با یا اختصار میشه. این مساوی میشه با ln x جمع یک منفی یک و این مساوی میشه با ln x. پس خودش داد نه؟ پس با استفاده از تکنیک ما تونستیم که انتگرال ln x پیدا کنیم. استاد وقتی که زیر مسیر x قرار داریم چرا زیر مسیر x جمع c قرار داریم؟ بهش که رابط کانستان هم باید هست. زیر استاد گفتیم که مسیر یک هست. یک هست او فکر کنم یک تاثیر نداره. شما فرض مثال اگر یو را میگن که جمع سی بگیریم و وی را اگر x جمع سی بگیریم در اینجا یو وی جمع سی میشه نه؟ در این مدل سوال ایتر است که اگر ما چرا فرضاً با جای x جمع سی نگرفتیم. صحیح است؟ اینالی ما برای قدیت یک کار کنیم نه؟ که u را مساوی با ln x گرفتیم و dv را مساوی با چی گرفتیم؟ dx گرفتیم نه؟ اینا اگر این انتگرال بگیریم وقت که v مساوی میشه با x جمع c میشه نه؟ x جمع c را اگر ما در این مطلب بندازیم این میشه که u ضرب در x جمع c نه؟ اگر رو که کار کنیم سوال خوب است. انتگرال ln x dx در این حالت مساوی میشه بله؟ u اوتر است. خب ببینیم که تست کنیم چی میشه. در این قسمت نه علی چه مشکل داره؟ ما میرم یک پیش بریم مشکل معلوم بشه. صحیح است؟ ln x dx مساوی میشه به u ضرب در v u است ln x ضرب در v چی است؟ x جمع c. صحیح است؟ میبینیم که چه مشکل پیدا میشه. منفی انتگرال v که باشه x جمع c ضرب در du چی است؟ dx بر x است نه؟ این مساوی میشه با x ln x جمع c ln x منفی
این که ضرب کنیم میشه که انتگرال dx جمع c dx بر x. صحیح است؟ و این مساوی میشه با x ln x جمع c ln x منفی x از dx. صحیح است؟ منفی c ln x. صحیح است؟ که در مجموع اگر ببینیم این اختصار بشه، پس این اختصار بشه، پس اون مثبتی که داخل ما نمیره میتونیم، یعنی پس هیچ چیزی نمیره، تفاوت نمیره. همون گپ است که هیچ خدا زحمت نمیتیم که دن بین کار جنجالی کنیم اکسی بانیم، واسه در آخر که اکسی بانیم کل چیز حل است، مشکل حل است. درست است؟ خب آلی سوال به اینجاست که که این فانکشن ها خود ساده است که ما یو یک شه بگیریم و دی وی دیگه شه بگیریم. در فانکشن های نسبتا مغلق و تصمیم گرفتن نسبتا مشکل است که کدامش یو بگیریم و کدامش دی وی بگیریم. اینی مسئله رو باید یک طرز العمل برش داشته باشیم. خب فانکشن داده شد، کدامش یو بگیریم کدامش دی وی بگیریم. پیشا باید یک چیز باشه، یک راه باشه، نه کدامش یو بگیریم کدامش دی وی بگیریم. در اصل چیز اگر ببینیم در اصل فرمول، اصل فرمول اینجاست. ما داریم که fx g زبر x dx این مساوی است با fx gx منفی gx f زبر x dx. در اینجا اگر ببینیم fx خودش است اما g زبر x gx شده، یعنی از نگاه مشتق گیری مرتبه ازی به طرف بالا رفت. فرض اگر x بوده x مربع شده، نه درست است؟ یا اگر x مربع بوده x مکعب شده، مرتبهش رفته به طرف آنتی دریوتیو. ولی fx اگر ببینیم در اینجا fx هست خودش اما در اینجا f زبر x شده. در داخل این انتگرال یک مرتبه پایین آمده. اگر x مربع بوده چی شده؟ x شده. وقتی ما یک مرتبه پایین میایم به این معنی که کار ما آسان تر میشه. صحیح است؟ تمام مشکل این انتگریشن بای پارتس این است که اینی انتگرال شما چه رقم مساوی میکنه. اینی انتگرالتون باید یک انتگرال ساده تر نسبت به انتگرال اولی باشه. صحیح است؟ انتگرالی که به این طرف معادله است طرف راست مساوات است. این انتگرال باید یک انتگرال ساده تر نسبت به انتگرال طرف چپ معادله باشه. هدف ما این است که انتگرال طرف چپ معادله را پیدا کنیم. و اگر ببینیم در اینجا ممکن fx ما بوده باشه x مربع، مثل که در مثال x sin x fx ما x بود اما وقتی در اینجا آمدیم f زبرش گرفته شدی یک شد، داخل انتگرال تنها gx مون، یک انتگرال نسبتا ساده تر شد. صحیح است؟ بنابراین بهتر است که ما u یا f of x، نه fx یعنی u است، u فانکشن رو بگیریم که وقتی او را مشتق میگیریم او ساده تر شود. صحیح است؟ u فانکشن رو بگیریم که وقتی مشتقش میگیریم ساده تر شود. مثل که در x sin x ما شما چی رو گرفتیم؟ u. در x sin x چرا u sin x نگرفتیم؟ بخاطر که اگر ما مشتق زیر بگیریم در اونجا پس در انتگرال کوساین میآوریم. و اگر این را ما چیز میگرفتیم دی وی میگرفتیم پس دی از یک مرتبه بالا میرفت، در اونجا x مربع کوساین میماند. بیان که حالت تست کنیم. برای x sin x برای انتگرال x sin x dx حالت دیگه شده نظر بگیریم. این رو تونشته میکنیم که این مساوی با انتگرال sin x x dx. صحیح؟ انتگرال sin x x dx. اینا رو من بیا که این رو یو بگیرم، چون یا دو فانکشن در حالت ضرب است، یکش باید یو بگیری یکش باید دی وی بگیری. اینش یو میگیریم میگیم اینیش دی وی میگیریم. اینا اگر ما یو sin x بگیرم و دی وی x dx بگیرم، دو کامپوننت دیگه رو باید پیدا کنیم. یک کامپوننت دی یو است که چی میشه؟ مشتق sin x کوساین x dx. و یک کامپوننت دیگه از اینجا v است. v چی میشه؟
اگر از دو طرف انتگرال بگیریم ایسو وی برای انتگرال x dx x مربع جمع x مربع بر 2 است. ای است x مربع بر 2 جمع سی شده میمونه مجموع رو در آخر عد میکنه. پس اینالی انتگرال ساین x x dx این مساوی است به u ضرب در v. u چی است؟ ساین x ضرب در v. v چی است؟ x مربع بر 2 منفی انتگرال v du. v چی است؟ x مربع بر 2 du چی است؟ اینجا است کوساین x dx. صحیح است؟ ببینید حالا باز هم حالت ضرب شد تا یک مرتبه x بالا رفت x مربع شد فانکشن به طرف مغلق شدن رفت. بازم اگر ای را شما یک شی u بگیرین یک شی دی وی بگیرین اگر کوساین u بگیرین و ای را دی وی بگیرین باز دی وی وقتی وی میشه x مکعب میشه. صحیح است؟ یعنی جنجالی تر شده میره. بنابراین استراتژی ما شما باید طوری باشه که ما u فانکشن را میگیریم که وقت مشتق ازش بگیریم چی شود؟ ساده تر شود. چرا در این انتگرال بعدی مشتق u وجود داره که اگر دو ساده تر شود انتگرال ساده تر میشه. صحیح است؟ برای از اینکه بهتر بفهمیم مثال دیگر رو میبینیم. مثال دیگر است که find example say find انتگرال t مربع ای به نمای t dt. اینا پیش از اینکه دایرکت اون پروسیجر بای پارتس شروع کنیم سرش یک دفعه سرش تصمیم میگیریم که کدام از یو بگیریم کدامش دی وی بگیریم. کدامش یو بگیریم؟ چرا؟ به خاطر که اگر مشتق بگیریم مرتبهش پایین میشه ساده تر میشه. ولی اگر ای به نمای تی رو یو بگیریم وقتی رو مشتق بگیریم پس ای به نمای تی رو هیچ فایده نمیکنه. پس راستاً تصمیم میگیریم میگیم یو مساوی به تی مربع و دی وی مساوی به چی؟ ای به نمای تی دی تی. از این دو کامپوننت دیگه شو پیدا میکنیم. از یو دی یو رو پیدا میکنیم دو تی دی تی میشه نه؟ و از دی وی چی رو پیدا میکنیم؟ وی رو پیدا میکنیم. یعنی از ای به نمای تی دی تی اگر انتگرال بگیریم برای ما چی رو میده؟ پس ای به نمای تی رو میده. یعنی این چهار چیزا داریم در فرمول بای پارتس میگذاریمش. میشه که تی مربع ای به نمای تی دی تی را انتگرالش مساوی میشه به یو وی تی مربع وی چی است؟ ای به نمای تی منفی انتگرال وی دی یو وی چی است؟ ای به نمای تی دی یو چی است؟ دو تی دی تی. نسبتا ساده تر شده از حالت اول کرده. در حالت اول تی مربع ای به نمای تی بود، در اینجا ما دو تی ای به نمای تی داریم که دوش هم خارج کرده میتونیم نشته میتونیم تی ای به نمای تی. این به این مفهوم است که ما یک استپ بای پارتس دیگه هم کار داریم که یک استپ دیگه هم باید بای پارتس بگیریم. بیایم یک کمی رو ساده نشته میکنیم. این میشه تی مربع ای به نمای تی منفی دو تی ای به نمای تی دی تی. حالا با امرای قلم سرخ اینی قسمت با کار میکنیم. صحیح است؟ این قسمت دیگه اینی گوشه کار میکنم تا از صفحه خارج نباشه. انتگرال تی ای به نمای تی دی تی. باز هم دیگه یو ما کدام فانکشن رو بگیرم؟ تی رو میگیرم به خاطر که ساده میشه. یو مساوی به تی است و دی وی مساوی به چی است؟ ای به نمای تی دی تی که از اینجا نتیجه میشه دی یو مساوی به چی میشه؟ دی تی. ببینید دی یو دی تی شده، یعنی در انتگرال بعدی که میریم ما به جای تی دی تی داریم. اصلا ساده میشه کار. و وی از اینجا چی میشه؟ وی اگر انتگرال بگیریم ای به نمای تی میشه. پس اونا انتگرال بالا میشه یو وی یعنی تی وی است ای به نمای تی منفی انتگرال وی دی یو وی است ای به نمای تی دی یو است چی؟ دی تی که در مجموع این مساوی میشه به تی ای به نمای تی منفی ای به نمای تی جمع یکسی هم میگه. خب این انتگرال مساوی شد به این چیز. راست قیمت سنشته میکنیم دیگه. پس اینجا نتیجه میشه که انتگرال
تی مربع ای به نمای تی دی تی مساوی شد به تی مربع ای به نمای تی منفی 2 ضرب در چی؟ تی. خب بیا کمی راست ضرب کنمش منفی 2 تی ای به نمای تی منفی 2 ای به نمای تی کم یک ثابت 31 2 دانه سی را 31 میگه. اینا را اگر از اینی فانکشن شما مشتق بگیریم، اگر از این فانکشن مشتق بگیریم پس تی مربع ای به نمای تی را میده. سوابان مثبت میشه. چرا نمیشه؟ ایش مثبت میشه. صحیح؟ مهم نیست. او مهم نیست. مهم نیست. صحیح؟ منفی 2 سی را ما 31 میگیم. خب این فانکشن ها بسیار ساده بوده که یو را وقتی مشتق میگرفتیم ساده تر میشد. بسیار ساده حل میکنیم. بیاین که یک حالت نسبتا متفاوت را ببینیم. این حالت نسبتا متفاوت‌تر انتگرال ای به نمای x ساین x است. اگزامپل 4 evaluate انتگرال ای به نمای x ساین x dx. اینالی در این حالت او یک فانکشن نداریم ما که اگر رو ما مشتق بگیریم ساده تر شود. ای به نمای x اگر مشتق بگیریم پس ای به نمای x میشه، ساین x هم پریودیک است، کوساین میشه، ساین میشه، کوساین میشه، ساین میشه. صحیح؟ خب به این حالت چی کنیم؟ به اینجا داریم که توکلی یو را ای به نمای x میگیریم. میگه نت یو مساوی به ای به نمای x و دی وی مساوی به ساین x dx. صحیح است؟ خب رفیقای از رو پیدا میکنیم. رفیقای از از دیو و رفیق از وی. دیو مساوی میشه به ای به نمای x dx و وی مساوی به چی میشه؟ انتگرال ساین x منفی کوساین x. صحیح است؟ خب این را میندازیم. انتگرال ای به نمای x ساین x dx مساوی میشه به یو وی ای به نمای x کوساین x. یک منفی هم داره. صحیح است؟ منفی انتگرال وی دیو. وی چی است؟ منفی کوساین x دیو. دیو چی است؟ ای به نمای x dx. صحیح؟ منفی ای به نمای x کوساین x مثبت انتگرال ای به نمای x کوساین x dx. ما خواستیم که ساده تر بسازیم اما ای به یک انتگرال انجام میده که ای به نمای x کوساین x فقط ساینش کوساینش. ما که اگه استپ دیگه هم پیش بریم به اینجا یو را ای به نمای x میگیریم. صحیح؟ به این انتگرال میگیم یو ای به نمای x است و دی وی مساوی به کوساین x dx. خب به اینجا دیو مساوی میشه به چی؟ دیو مساوی میشه به ای به نمای x dx و به اینجا وی مساوی به چی میشه؟ ساین x میشه. نه؟ اینالی پس اینی انتگرال باش که قلم سرخ کار کنم که فایده شود. اینی قسمت انتگرال ای به نمای x کوساین x مساوی به چی است؟ مساوی به یو وی ای به نمای x ساین x منفی انتگرال وی دیو. وی چی است؟ ساین x. دیو چی است؟ وی ساین x است. دیو است ای به نمای x dx که ما این را پاک میکنم نشته میکنم ای به نمای x ساین x dx. پس عملی رو داد. اگر بازی را ما با پاس بگیرم پس تیره میتم یعنی پریودیک است به اینمی شکل. خب چی کار کنم؟ نویشه هم پیدا کنیم دیگه.
آفرین. خب خب این خو چیز است، این خو اندفینیت انتگرال است. آفرین. خب تکرار میشه، تکرار میشه پس نه؟ بسیار خوب. خیلی خوب، این بسیار خوب نتیجه چیز است نه؟ ببینیم این به نمای x ساین x هم شما انکشاف دادیم، بالاخره پس این به نمای x ساین x دیگه گرفتیم. بین که به خاطر ذکر بهتر بفهمین امیر در مجموعه گفت نشته کنیم که نتیجه چی شد. نشته کنیم که انتگرال ای به نمای x ساین x dx این مساوی شد به این تا اینجا پیش آمدیم در این قسمت. این مساوی شد به منفی به نمای x کوساین x جمع این انتگرال که به شکل سر خلقه شده که این انتگرال مساوی شد به این قسمت ای به نمای x ساین x منفی چی؟ انتگرال ای به نمای x ساین x dx. ولی اونقدر مغلق نیست، فقط یک معادله است. عین انتگرال در این طرف هم است، در این طرف هم است. این انتگرال میره این طرف دو چند میشه. صحیح است؟ این انتگرال اگه این طرف بریم نشته میکنیم که دو دانه انتگرال ای به نمای x ساین x dx مساوی به چی است؟ ای به نمای x ساین x منفی ای به نمای x کوساین x. اطراف تقسیم دو میکنیم، سوال حل است. پس نتیجه میشه که انتگرال ای به نمای x ساین x dx این مساوی به 1 بر 2 ای به نمای x ساین x میشه که ای به نمای x هم مشترک بگیریم. ای به نمای x بر 2 ضرب ساین x منفی کوساین x این اگر سوال است که اگر تابع x مکعب ساین x باشه، x مکعب ساین x پریودیک نیست، x مکعب ساین x باز x مکعب چیز گرفته میره، ما شما یو را x مکعب گرفته میره. در مرحله بعدی x مکعب بله مجبور هستیم چندین مرحله پیش بریم، 3 مرحله میشه. صحیح است؟ تا که یعنی یو از x مکعب به ثابت میرسه ما شما مجبور هستیم بای پارس پیش بریم. درست است؟ خب یک فرمول نهایی رو روشن میکنم برای اگر انتگرال چیز باشه، دفینیت باشه. اگر انتگرال دفینیت باشه ما نشته میکنیم که انتگرال از a تا به b f of x g زبر x dx مساوی است به f of x g of x از a تا به b منفی انتگرال از a تا به b g of x f زبر x dx. یعنی هیچ تفاوت نداره اگه این دفینیت باشه یا ایندفینیت باشه. در صورتی که دفینیت باشه ما شما فقط سرحدات وضع میکنیم. درست است؟ چون وقت پر است اینو استاپ بکنیم. اینا اگه سوال داره میتونه که نه پرسان